چند تا ویژگی مردی که به مامانش وابسته است. مادرش همیشه اولویت اولشه. منتظر دستورای مامانشه. همیشه تحت فرمان مادرشه. چه زنش باشه چه نباشه هر روز باید بره مامانش رو ببینه. بدون مشورت با مامانش آبم نمیخوره. از زنش توقع داره که همیشه کمک مامانش باشه. این آدم تو زندگی مشترک حتما دچار مشکل میشه. اگه مجردی تو ازدواج با مرد مامانی حواستو جمع کن. اگرم متأهلی منتظر پست بعدی من باش تا بهت راهکارا رو بگم. ساناز هستم، روانشناس. آخه خانوم روانشناس، با مرد مامانی چی کار کنم؟ 3 تا نکته بهت میگم حتما انجامش بده. اول اینکه به هیچ عنوان پیش مادر شوهرت از وابستگی شوهرت به مادرش گله نکن و هوشیارش نکن. دوم اینکه اگر شوهرت مامانیه به هیچ عنوان از مادر شوهرت فاصله نگیر. یه خانم با درایت توی این شرایط لجبازی نمیکنه و برای اینکه کنترل اوضاع رو دستش بگیره به مادر شوهرش نزدیک میشه، چون در غیر این صورت شوهرتو بیشتر میکشی سمت مادرش. و سوم اینکه هی برچسب مامانی بودن رو به شوهرت نزن، چون اونو توی این نقش تثبیت میکنی، توی این نقش نگهش میداری. درسته عروسمی، ولی دستپختت به پای من نمیرسه. هیچ وقت وارد رقابت با مادر شوهرت نشو. آره مامان، هر چی من میگم و احسان گوش میده دیگه، خیلی شوهر خوبیه. نذار مادر شوهرت متوجه بشه که تو خونه حرف توه و شوهرت ازت حرف شنوی داره. خب عروس، خانوادت چی کار میکنن؟ هیچی دیگه، اونا هم درگیر زندگی خودشونن، مثلا یه سرم به ما نمیزنن. حتی اگه بدترین خانواده دنیا رو داری، جلوی خانواده همسرت طوری وانمود کن که اونا مثل یه کوه پشت